دردهای تیرکشنده، مشکلات مربوط به یائسگی، موهای زائده روی بدن، سفید شدن مژه‌ها و خیلی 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 از موارد دیگه به انرژی خشکی مربوط میشه. اگر که شما مشکلاتی در این زمینه دارین، این ویدیو رو حتما تا آخر دنبال کنید. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با یه مبحثی باهاتون صحبت بکنم که این مبحث تقریبا دنباله داره. فکر میکنم حدود 12 تا ویدیو ما به همین ترتیب داشته باشیم که ضبط میشه و در اختیار شما دوستان قرار میگیره. مطلبی که میخوام در رابطه باهاش باهاتون صحبت بکنم مربوط میشه به مریدین ها و اینکه ما چجوری میتونیم از طریق مریدین ها مشکل های مختلف بدنمون رو برطرف کنیم. همینطوری که قبلا تو ویدیوهای دیگه بهتون گفتم، محل ورود انرژی ها به داخل بدن از طریق چاکراها هست و از طریق مریدین ها انرژی توی بدن انتقال پیدا میکنه. البته ما کانال‌های انرژی دیگه هم داریم، ولی توی سوجوک خیلی با 12 تا مریدین که به 12 تا ارگان اصلی بدن مربوط میشه سر و کار داریم و بیشتر میخوایم با اونها کار بکنیم. مریدین ها هم مثل بقیه اعضای بدن که همه روی کف دست یا پشت دست انطباق دارن، مریدین ها هم روی کف دست یا پشت دست انطباق دارن. معمولا مریدین ها رو روی این دوتا انگشت ما بیشتر در نظر میگیریم که از طریق همین دوتا انگشت هم میتونیم با سوجوک روشون کار بکنیم و مقدارش رو کم و زیاد بکنیم. نکته که تمام ارگان های ینگ مریدین هاش رو در پشت دست قرار داره و ارگان های یین در جلوی دست به این ترتیب. ما شروع میکنیم به ترتیب از مریدین هایی که از سمت چپ شروع میشه رو دونه دونه بهتون توضیح میدم و بهتون میگم که هر کدوم از اینها مربوط به کدوم مریدین میشه و چجوری با بدن در ارتباط هست. امروز میخوام در رابطه با مریدین ینگ خشکی یا مریدین روده بزرگ باهاتون صحبت کنم. اول از همه باید بدونین که این مریدین از کجاها توی بدن میگذره. همینطور که توی این فیلم مشاهده میکنید، مریدین ینگ خشکی به این ترتیب از انگشت اشاره شروع میشه و در قسمت پشت دست به سمت بالا میره. ببینید جهتش رو کاملا توی این فیلم نشون میدم و میره توی قسمت مربوط به کتف و قسمت مربوط به گردن و روی قسمت مربوط به لبها و کنار بینی تمام میشه. این مسیر مریدین روده بزرگ یا ینگ خشکی هستش و شما میتونین هر درد یا مشکلی که در این مسیر براتون ایجاد میشه رو به وسیله این مریدین برطرف کنید. ببینین هم میتونین توی هر کدوم از این قسمت هایی که توی این فیلم نشون داده شد اگر دردی پیدا کردین روی همون ارگان کار بکنین. همین که میتونین این احتمال رو بدین که اشکالی در مریدین روده بزرگ ایجاد شده و اگر انرژی توی مریدین بزرگ رو تنظیم بکنین و روی انرژیش کار بکنین، اگر که ضعیف شده تقویتش بکنین یا اینکه اگر زیادی تقویت شده بتونین یه مقداری ضعیفش بکنین تا به اون حد مناسب برسه، میتونین مشکلات رو توی بدنتون از بین ببرین. خب این حالا مریدین روده بزرگ بود که توی بدن مسیرش رو بهتون نشون دادم. ولی حالا ما چجوری روی این دوتا انگشتی که بهتون گفتم میخوایم این مریدین رو نشون بدیم. ببینید روی هر کدوم از انگشت‌ها ما 3 تا مریدین توی هر سمتش داریم. یه دونه از قسمت وسط انگشته اینجوری میاد پایین، یه دونه سمت چپ و یه دونه سمت راست. مریدین روده بزرگ توی این قسمت قرار داره. یعنی ببینید خارجی ترین قسمت مربوط به انگشت اشاره مریدین روده بزرگ. همینطور که توی این عکس هم مشاهده میکنیم مریدین روده بزرگ نشون داده شد. رنگ مریدین روده بزرگ چه رنگیه؟ بله درسته. رنگ مریدین روده بزرگ چون مربوط به انرژی خشکی میشه قهوه‌ایه. یعنی شما هر وقت که بخواید انرژی خشکی رو در مریدین روده بزرگ اضافه بکنید باید از رنگ قهوه‌ای استفاده بکنید و هر وقت که خواستین انرژی خشکی رو در مریدین روده بزرگ کم بکنید
باید از رنگ قرمز یعنی رنگ مقابلش استفاده کنید. البته یک روش‌های دیگری برای تنظیم انرژی هم داریم که من توی ویدیوهای بعدی حتما در موردش باهاتون صحبت میکنم و روش‌های دیگر هم بهتون آموزش میدم. ولی تا اون موقع کاری که انجام میدین اینه که برای کم کردن انرژی در هر قسمتی از مریدین ها از رنگ مقابلش استفاده میکنین تا اینکه بعداً که روش‌های دیگر رو بهتون آموزش دادم متوجه میشین که از رنگ‌های دیگه هم میشه در این زمینه استفاده. خب تا اینجای ویدیو اگر که پسندیدین حتما فراموش نکنین که ویدیو رو لایکش بکنین و اگر که تا حالا به کانال ما نپیوستین و عضو کانال نشدین حتما کانال رو سابسکرایب بکنین. مطمئن باشین مطالبی که توی این کانال من در موردش میخوام باهاتون صحبت بکنم خیلی به دردتون میخوره. حالا چه استفاده ای از این انطباق مریدین ها روی انگشت ما میکنیم؟ ببینین اگر که آشنا باشیم با طب سوزنی میدونیم که جاهای مختلف و نقاط مختلفی که در طب سوزنی مطرح میشه و سوزن زده میشه نقاطی هستش که روی مریدین های مختلف توی بدن بزرگ وجود داره و برای برطرف کردن هر مشکلی سوزن رو در یک قسمتی از مریدین ها توی بدن بزرگ میزنن و با تنظیم انرژی یعنی با تنظیم جهت قرار دادن سوزن در اون نقطه خاص میتونن اون انرژی رو کم یا زیاد بکنن یا اینکه جهت انرژی رو تغییر بدن. ما میتونیم همون کارها رو روی مریدین توی انگشت انجام بدیم. یعنی روی انطباق مریدین ها هم میتونیم سوزن بزنیم و از سوزن های ریزی که برای سوزوک استفاده میشه در اون قسمت ها استفاده بکنیم. خیلی میتونه تاثیرگذار باشه توی برقراری سلامت در قسمت های مختلف بدن. شما میتونید خیلی از مشکلاتی که در رابطه با انرژی خشکی هست خصوصا مشکلاتی که مربوط به انرژی های ینگ خشکی هستش رو با این مریدین برطرف بکنید. یکی از مسائلی که در رابطه با انرژی خشکی خیلی مطرح میشه وجود دردهای یک دفعه‌ای و تیرکشنده هست. یعنی شما همینجوری مثلا نشستی یهو میبینی یه قسمتی از بدنتون شروع میکنه به تیر کشیدن و شروع میکنه به دردهای یک دفعه‌ای. کلا درد و ما از انرژی خشکی میدونیم ولی مخصوصا اگر که اون درد حالت تیرکشندگی داشته باشه بیشتر مربوط به انرژی خشکی میشه و اگر این درد شما حالت مزمن نداشته باشه و حالت حاد داشته باشه یعنی اینکه درد طولانی مدت نباشه و زماندار نباشه و یه موقعی براتون پیش بیاد و بعدش از بین بره ما حتما با کار کردن روی روده بزرگ باید اونو برطرف بکنیم خصوصا روی مریدین روده بزرگ. هر وقت که احساس کردین انرژی خشکی در بدنتون کمه و مشکلاتی در این زمینه براتون ایجاد میشه میتونید روی مریدین روده بزرگتون خط قهوه‌ای بکشین تا اینکه انرژی خشکی رو در بدنتون افزایش بده. زیاد بودن انرژی خشکی در بدن ممکنه تولید فیبروم بکنه ممکنه تولید بعضی از غددهای بدخیم سرطانی بکنه و اینکه شما میتونین با استفاده از مریدین روده بزرگ این مشکلات رو هم برطرف کنید. من به تدریج توی ویدیوهایی که در آینده براتون ضبط میکنم کاربردهای بیشتری رو در این زمینه بهتون نشون میدم. ما بهتره که توی بدنمون این خصوصیت رو داشته باشیم که درون بدن قسمت‌های مختلفی که داره کار میکنه بیشتر گرم باشه و بیرون بدن یه مقداری خنک باشه. اگر احساس کردین که پوست بدنتون خیلی داغه و از داغی زیادش ممکنه که رنج ببرین و مشکل پیدا بکنین کافیه که روی مریدین روده بزرگ در بدنتون کار بکنین و بتونین اونو یه مقداری خنکش بکنین تا سطح روی پوستتون خنک بشه. من در رابطه با انرژی گلخانه‌ای در بدن بعداً براتون صحبت میکنم که وقتی که شما درون بدنتون سرد میشه و بیرون بدنتون گرم میشه بدترین حالتی که برای بدنتون رخ داده و اصطلاحاً بهش میگن حالت گلخانه‌ای در بدنتون پیش اومده. بنابراین لازمه که این حالت رو برعکسش بکنیم یعنی که درون بدنتون گرم باشه و بیرون بدنتون بیشتر خنک باشه. در این رابطه بعداً ویدیو تهیه خواهم کرد.
اگر که پوست بدنتون رو به احساس میکنید که خیلی زبر و خشک شده، نشون دهنده خشکی خیلی زیاد در روده بزرگتون هست، چون که روده بزرگ مربوط میشه به پوست و وقتی که خیلی خشک میشه یعنی که خشکی زیاد در روده بزرگتون ایجاد شده و شما میتونید خیلی راحت با قرمز کردن همین خطی که بهتون نشون دادم و آموزش دادم این خشکی رو برطرف بکنین و پوست نرم و لطیفی پیدا بکنین. خیلی از کارهای دیگه هم میشه در این زمینه انجام داد. برای اینکه بتونین کارهای دیگه که در این زمینه انجام داد رو یاد بگیرین، حتما با ویدیوهای من در آینده همراه باشید. خیلی ممنون از لطف و توجه شما. تا ویدیوی بعدی همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.